استفاده از داروی لیندین 6% هست. میتونین از این برای انگل‌های خارجی دام استفاده کنید. سلام. امروز میخوام در رابطه با انگل‌های خارجی دام نکاتی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. همونطور که میدونید انگل‌های خارجی و انگل‌های داخلی موجوداتی هستند که در درون و بیرون دام رو مورد تهاجم خودش قرار میده، مورد حمله خودش قرار میده و میزبان رو در رابطه با تغذیه شریک خودش میدونه و رقابت میکنه در رابطه با تغذیه در کنار میزبان که بتونه از این طریق برای خودش غذا رو تأمین کنه. اما چیزی که خیلی مهمه، من در بعضی از مقالات و کتاب‌ها دیدم که انگل‌های خارجی و داخلی ایجاد بیماری نمی‌کنن، ولی این مسئله اصلا درست نیست. انگل‌ها ایجاد بیماری میکنن، ناقل بیماری هستند، خودشون هم ایجاد بیماری میکنن و هم بیماری رو به سایر دام‌ها منتقل میکنن و اینها از این حیث برامون خیلی مهمه بررسی انگل‌های خارجی دام که اینها رو ما مد نظر قرار بدیم. اما چه نوع انگل‌هایی رو ما در خارج دام مشاهده میکنیم؟ اینا عبارتند از کنه‌ها، جرب‌ها، ساس‌ها، کک‌ها، پشه‌ها، مگس‌ها. اینها انگل‌های خارجی دام هستند. در مورد تک تک اینها با دوستان صحبت خواهیم کرد در برنامه‌های بعدی. اما امروز بحثمون بسیار کلی‌تر هست که در رابطه با انگل‌های خارجی ما بتونیم به یک جمع‌بندی برسیم. عواملی که مؤثر هستند بر کنترل بیماری‌های انگلی یا انگل‌های خارجی رو خدمت دوستان عزیز من دونه دونه ذکر میکنم. یکی از این موردها بحث واکسیناسیون هست. واکسیناسیون ایمنیزایی خاصی رو در بدن دام به وجود میاره، یا حالت بیوسکیوریتی یا حالت حفاظت زیستی رو برای دام به وجود میاره. ما واکسن رو در رابطه با انگل‌های خارجی و داخلی نباید فراموش کنیم. حتما این مورد رو دوستان مد نظر قرار بدن. عامل دوم بحث تغذیه هست. تغذیه خیلی مهم است. اگر تغذیه ما بالانس باشه، تغذیه مناسب و اپتیموم و در واقع تغذیه خوبی داشته باشیم برای دام‌های خودمون، حتما تحمل دام‌ها رو میبریم بالا که در رابطه با انگل‌ها بتونن مقاومت بیشتری از خودشون نشون بدن. مورد سوم بحث حمام ضد کنه است یا حمام شیمیایی هست. اگر ما بتونیم در سال 2 مورد دام‌های خودمون رو از حمام کنه یا حمام در واقع انگل‌های خارجی عبور بدیم و بتونیم بدن اینها رو از انگل‌های خارجی پاکسازی کنیم، برامون خیلی مهم و اهمیت زیادی داره. مورد چهارم بحث جایگاه هست. جایگاه دام رو حتما باید تمیز نگه داریم، ضد عفونی کنیم. خلل و فرج‌های بسیار زیادی رو در دیوارها ما مشاهده می‌کنیم. اینها حتما باید ضد عفونی بشه، چون چرخه تکامل زندگی خودشون رو در داخل این خلل و فرج اینها انگل‌ها ادامه میدن و در اونجا لانه گزینی میکنن. ما میتونیم با شعله افکن، با فومیگاسیون، با داروهای شیمیایی، با مواد شیمیایی یا گاز دادن اینها رو از بین ببریم. میتونیم انگل‌های خارجی رو از طریق عوامل محیطی، کنترل عوامل محیطی و در واقع آهک پاشی، ضد عفونی، اینها رو هم مد نظر قرار بدیم. دوستان مورد بعدی یا مورد پنجم تراکم دام هست. تراکم دام رو باید جدی مد نظر قرار بدیم. میزان تراکم دام رو با میزان مساحت دامداری خودمون و فارم خودمون باید حتما اینها رو مد نظر قرار بدیم که تراکم بیشتری رو در جایگاه نداشته باشیم که اینها اگر یکی از دام‌ها مبتلا بشه حتما دام‌های دیگر رو در اون تراکم مبتلا خواهد کرد. مورد بعدی، مورد ششم بحث ورود دام‌های خارجی است. اگر ما بخوایم دامی رو خریداری کنیم حتما باید این رو مد نظر قرار بدیم که دامی که از بیرون میاد حتما میتونه انگل‌های خارجی و داخلی رو با خودش به داخل دامداری بیاره و بتونه انتقال بده به دام‌های خودمون و فارم خودمون. حتما باید این رو مد نظر قرار بدیم، قرنطینه کنیم که بتونیم در واقع کنترل بیشتری روی دام خودمون داشته باشیم. مورد بعدی در رابطه با مرتع مشترک هست. دوستان ببینید مراتع مشترک میتونن بیماری‌های زیادی رو برای دام‌های ما به وجود بیارن. مراتع مشترک اگر
شما مشاهده کرده باشید در روستاها یه دونه چوپان تمامی دامهای همون روستا رو به مرتع میبره و میاره. این مراتع مشترک میتونن انگل‌های بیشتری رو به فارم ما منتقل کنن. باید اینها رو هم مد نظر قرار بدیم. اما چه علائمی رو در رابطه با انگل‌های خارجی ما در دام مشاهده میکنیم؟ این علائم عبارت است از اینکه دامها بدن خودشون رو به در و دیوار میمالند و چون گزش میشه از طرف انگل‌های خارجی ایجاد مزاحمت میشه و بافت‌های داخلی دام رو از بین میبرند. به همین خاطر دامها بدن خودشون رو به در و دیوار میمالند که از این ناراحتی نجات پیدا کنن. عامل دوم بحث آلرژی، ایجاد آلرژی رو در دام داریم که انگل‌های خارجی در دام ایجاد آلرژی میکنند. مورد بعدی کاهش وزن هست، کمخونی هست، کاهش تولید هست، کاهش تولید شیر رو داریم، کاهش تولید وزن رو داریم و اینها باعث میشن که در واقع ما کیفیت در واقع داممون، کیفیت گوشتمون، کیفیت شیرمون و همچنین کیفیت پوست که خیلی مهمه. توی بعضی از حیوانات شاید پوست از نظر قیمتی بسیار قیمت بالایی داشته باشه و اگر انگل خارجی ایجاد مزاحمت کنه و پوست رو تخریب کنه و از بین ببره، موهای ناحیه‌ای پوست دام رو ریزش میدن. اینا هم باعث میشن که در واقع ما کاهش تولید و کاهش کیفیت پوست رو داشته باشیم. اما دو تا مورد در رابطه با جلوگیری و پیشگیری و درمان انگل‌های خارجی رو من خدمت دوستان ذکر میکنم. مورد اول استفاده از داروی لیندین 0.6% هست. میتونید از این برای انگل‌های خارجی دام استفاده کنید. و مورد بعدی آیورمکتین هست که داروی بسیار خوبی برای جلوگیری از انگل‌های خارجی دام هست. شما میتونید از این دو مورد برای درمان انگل‌های خارجی خودتون استفاده کنید. خیلی ممنون که تا اینجای ویدیو با ما همراه بودید. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. شیر و سیو و لایک یادتون نره. اگر سوالی داشتید، نظری داشتید، حتما برای ما کامنت کنید تا در اولین فرصت به سوالات شما عزیزان پاسخ بدیم. خیلی ممنون. خدا نگهدار.